پروسه اندازه‌گیری تاب میلنگ هستش. 2 وی بلوک شما این سر اون سر میلنگ میذارید. چون وی بلوک های ما پهن بود، ما از کپیاتون استفاده کردیم که بتونیم بچرخونیم میلنگ. بعد کاملا هندمید. ساعت رو روی لنگ وسط قرار میدیم که میشه لنگ سوم ثابتش رو اینجا این رو ست میکنید این وسط و صفرش میکنیم مدادش این صفر. بعد میلنگ رو میچرخونیم تا تابش رو اندازه بگیریم. من میچرخونمش رو اندازه 2 برگشت 200 رو همون 200 به برمیگرده. درسته؟ میخواد رد کنه برمیگرده به راه. درسته 200 بزن تابش کوچولو از 200 اونورتر میره.